نفرانی خب صاحب زکاتن، نفرانی که مثلا پول دارن و مال دارن، قدرت صدقه کردن دارن، قدرت دارن که دست یک یتیم و بیکس و بینوا رو گیرن، ولی وجود همه همین دارایی ها زکات نمیدین، صدقه نمیدن. خب اینها رو چی پیامد انتظار است؟ هر کسی که دارد و نمیدهد این در امتحان خاص پروردگار قرار دارد. هیچ وقت مال انسان نیست. مال امانتی از برداشت انسان که میتوند امروز خودش رو از حیات فردی و عائلوی اجتماعیش آباد و زیبا کند، مردم رو خوشحال بسازد، کم بیزاتون رو از دارایی که بزرگترین نعمت پروردگار و امتحان پروردگار از بهره مند بسازد. اما اگر کسی که صدقه نداد، زکات ادا نکرد، این ممسک است، یعنی بخیل است و در عرفیت میگن که گوری بخیل تنگ است. این به دلیل قرآنی سنتی نیست. حتما و واقعا خدا کسی را که پول داده است و نگاه میکند که این پول دهنده نفقه ندارد، زکات ندارد و مشتش را مستحکم میگیرد تا یک درهمش مصرف نشود، عاقبت خواری و ذلتش همین مالش میشود. برای همین که کسی پول دارد و زکات نمیدهد، پروردگار یک داستان بسیار مثلا معروف و مشهور قارون رو میارد که تو نادار بودی، اصلا چیزی نداشتی، فقیر و مسکین بودی، پروردگار با پول امتحانت کرد. برای همین قصه قارون رو پروردگار مثال میارد که مردم هم افسوس و حیف میخوردن که کاش ما مثل این باشیم، چرا اصلا ما مثل این دارنده نیستیم. اما مال امتحان پروردگار است. خدا بخیل رو دوست نمیدارد و دور ایستاده تماشا کردن، همه افسوس حیف میخورد و از تماشای او، از زر و زیوری که با اسبش مزین گردانده بود، حتی در یالای اون مثلا یاقوت و زبرجد یا نقره و طلا آویزان بود، از کر و فر قارون مردم رو دهشت فرا گرفته بود و آرزو میکردن ای کاش مثل قارون میبودیم که دارنده میبودیم. و پروردگار با زمینش، با تمام داراییش زمین رو امر کرد، اینو فرو برد. و غضب خدا برای چی شد؟ وقتی گفتنش که زکات ادا کن، گفت که من که علم دارم، انما اوتیت علی علم، من علم دارم، عقل دارم، سواد دارم، پول جمع کردم. برای چی من زکات بدم؟ یعنی برای چی من شما را بهره مند بسازم؟ پول من است، مال من است. خساست و بخیلی. بخیلی عامل اساسی غضب پروردگار شد. پروردگار با مال و داراییش زمین امر کرد زمین را فرو ببرد. ببینید نقطه درس و امتحان چی است؟ نفقه خوشحالی پروردگار است و این پول در دست انسان امانت است. وقتی که عبدالرحمن ابن عوف با قافله 700 اشتره از یمن به مدینه می آمد، وقتی عایشه رضی الله عنها پرسیدش که ای عبدالرحمن این مال توست؟ گفت حاشا لله، پناه به خداوند که این مال ما باشد. امانت پروردگار بر دوش من است، مال پروردگار بر دوش من است که امانت است. مال خودش بود، لیکن همیشه حواله میداد که این امتحان پروردگار است. اگر من از راه حلال به دست آوردم و به حلال مصرف میکنم، خوشحالی پروردگار است، آبادی و دنیا و آخرت هم است. خدا کنه که در این بین یکم ذره این مال از حرام نباشد و نفقش هم کوشش به خرج بدهم که در راه حرام نشود. پس مال داشتن بزرگترین امتحان است. ببین پروردگار در چندین جای قرآن آشکار و واضح میگوید من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا فیضاعفه له. کیست اون جوانمردی که خدا را قرض میدهد، یعنی نفقه میکند، زکات میدهد و صدقه میدهد. کیست اون جوانمردی که خدا را قرض میدهد؟ در دوام میگه که فیضاعفه له، پروردگار 10 چندی بیشتر از اون برمیگرداند را، یعنی در دنیا برمیگرداند. پس ندانستن همین تعلیمات قرآنی یک از عامل‌های خسیسی انسان میشود. فکر میکنه که همین مثلا اگر 1000 سامان داشته باشد، اگر نفقه کرد این کم میشود. رسول اکرم صلی الله علیه و آله میگه که مال مؤمن صدقه کم نمیشود، فقط انفاق کن نتیجهش انتظار شو. شما یک خرما در دستتون دارید، اگر نصف همین رو 2 نصف کردین و یک نصفش به یک برادر و به یک خواهر دادی، این صدقه میشود. از آتش جهنم به سبب همین نصف خرما نجات میابی. پس این ازادی ترین عمل اندکی که خدا را خوشحال میسازد. رسول اکرم صلی الله علیه و آله میگه که شما از نفقه کردن نترسید. برای این به فقیر امر میکند تو صدقه کن. اونی که صاحب عرش است تو را دیده ایستاده است، تو از فقر و تنگدستی و کمبغلی نترس. سبب فقیری تو هم صدقه نکردنت است، انفاق نکردنت است. پس اون هشدارها و تهدیدهایی که در خصوص
کسانی آمده است که پول و مال دارند، چون گفتیم خداوند عقاب پیامد ناگوار مستقیم اعلان کرده است و کسی دارد و نمیدهد این در عذاب خدا گرفتار می شود و از این دارندگی بهره نمیبرد، باز عذاب قیامت دارد.